چطور یه دختر معمولی میتونه اونقدر جذاب بشه که همه مردا دورش حلقه بزنن؟ تا حالا شده کلی پول و انرژی رو خرج جراحی‌های زیبایی و لباسای مارکدار بکنی ولی بازم توی رابطت همون آدم سابق باشی؟ انگار یه چیز اساسی کمه، یه راز پنهون که کسی جرأت صحبت کردن در موردشو نداره. اگه جوابت آره است، پس همین الان تا آخر این ویدیو با من باش. به نام آفریننده عشق و زیبایی، سلام به همه شما نازنین ها. من حسین رادی هستم، کوچ و روانشناس روابط عاطفی. توی کانال لاورا با یه نگاه واقعی و بدون حاشیه درباره رابطه‌های سالم، خودشناسی و چیزایی صحبت میکنیم که توی کتابای خشک آموزشی پیدا نمی‌کنی. خوشحالم که تو هم مثل من میدونی رابطه سالم یه هنره. و راستی سابسکرایب و لایک رو فراموش نکن. حالا بیایید یه لحظه کاملا صادق باشیم. دنیایی که اینستاگرام پر شده از عکسای فیلتر شده و آدما ظاهر رو به عمق ترجیح میدن، ممکنه فکر کنی کلید یه رابطه عالی داشتن یه ظاهر بی‌نقصه، اما اینجا یه حقیقت تلخ وجود داره. زیبایی ظاهر مثل یه تیزر سینمایی مهیجه، ممکنه تماشاچی رو جذب کنه، ولی اگه فیلم محتوای خوبی نداشته باشه، تماشاچی حتما سالن رو ترک میکنه. اینو بدون که مردا هر چقدر به ظاهر اهمیت بدن، در نهایت اون چیزی که یه رابطه رو پایدار میکنه زیبایی صورت یا اندام نیست. این فقط دروازه‌ای برای ورود، نه موندگاری توی رابطه. پس بیا اول ببینیم دقیقاً چی میخوایم. ما دقیقاً یه رابطه عمیق و واقعی، یه عشق پایدار و احساس امنیت و آرامش میخوایم. همونی که صبحها با انرژی از خواب بیدارت میکنه و شبها با آرامش به خوابت میبره. پس بیا تا یه راز بزرگ رو بهت بگم. تا وقتی روی این موضوع محوری که میخوام براتون فاش کنم تمرکز نکنین، هیچ وقت تو رابطت واقعا تغییر نمیکنی. شاید یه چند روز حال و هوا عوض بشه، ولی حتما برمیگردی به همون چرخه معیوب قدیمی. پس راز واقعی چیه؟ راز واقعی اینه، اون چیزی که تو بلند مدت یه رابطه رو تبدیل به یه بهشت واقعی میکنه، حضور گرم و صمیمی تو به عنوان یه دختر یا زنه. یعنی تو یه جورایی باشی که شخصیت قوی داشته باشی، صمیمیت واقعی رو بلد باشی و خودباوری خاصی داشته باشی. یه مثال کاربردی خیلی ملموس بزنم. فرض کن داری با کسی چت میکنی. اگه خودتو باور داشته باشی، راحت میتونی نه بگی، نظرتو بگی و محدودیتاتو مشخص بکنی. اما اگه خودتو باور نداشته باشی، مدام داری فکر میکنی حرفمو پس بگیرم، ناراحت نشه، شاید داره منو مسخره میکنه. اما پیشنهاد عملی من برای تغییر چیه؟ خب بریم سراغ این که ببینیم چطور میتونی این حس ارزشمندی رو توی خودت تقویت بکنی. هدف اینه که واقعا از درون اینو حس بکنی که آره، من به خودی خود ارزشمندم، نه به خاطر ظاهرم، نه به خاطر کارم، نه به خاطر تایید دیگران، بلکه فقط به خاطر همینی که هستم و همین کافیه. در ادامه به صورت عملی و قدم به قدم بهتون یاد میدم چطور این تحول درونی رو ایجاد بکنی. با من همراه باش. خب بریم سراغ قدم اول. قدم اول شناسایی صداهای منفیه، مثل پیدا کردن یه دوست سمی توی ذهنت. ببین داستان از این قراره، ما توی جنگ خاموش روزانه با خودمون هستیم. صداهای توی ذهنمون که مدام در حال قضاوت کردنمونن، ولی مشکل اینجاست که ما اونقدر به این صداها عادت کردیم که فکر میکنیم این صداها صداهای خودمونه، در حالی که نیست. حالا یه تمرین عملی برات دارم. ازت میخوام همین الان یه نفس عمیق بکشی و برگردی به 24 ساعت گذشته، از دیشب تا به الان. اون لحظه هایی که توی آینه نگاه کردی و یه حس ناخوشایند بهت دست داد. اون صدای درونت چی گفت؟ اون موقع که یه پست اینستاگرامی رو دیدی و مقایسه کردی خودتو، اونجا چه حسی داشتی؟ یا اون موقع که کسی بهت توجه نکرد یا پیامتو جواب نداد، چه داستانی برای خودت توی ذهنت ساختی؟ حالا بیا یه بازی بکنیم. از خودت این سوالا رو بپرس. آیا واقعا باور دارم لیاقت عشق بی قید و شرط رو دارم؟ یا فکر میکنم باید حتما فلان وزن رو داشته باشم؟ یا اینکه فکر میکنم باید حتما فلان مقدار درآمد رو داشته باشم؟ یا فکر میکنم باید حتما همیشه خوش اخلاق و بی عیب باشم؟ هدف این سوالا اینه که برسی به یه حالت اطمینان درونی. یه جای درونت که میگی حالم با خودم خوبه، من همینجوری که هستم کامل نیستم ولی خوبم،
من شایسته عشق و احترامم. خب حالا سوالت اینه چطور به این حالت برسیم؟ اینطوری که میگم یه کاری کن که اون رابطه ها که با خودت داری تبدیل بشه به سالم ترین و صمیمی ترین رابطه زندگی. درست مثل دوست صمیمی و خوب که وقتی ضعف داری بهت میگه همه ضعف دارن، این چیزی از ارزشت کم نمیکنه. وقتی مقایسه میکنی اون دوست صمیمی درونت بهت یادآوری میکنه، بهت میگه تو مسیر خودتی، مسیر تو برو. یا به جای تو خوب نیستی بهت میگه تو در حال رشد و یادگیری هستی عزیز من. اینجا توی کانال لاوارا کلی محتوای آموزشی داریم که میتونه هر روز برات انگیزه ایجاد بکنه. ویدیوهای آموزشی درباره شناخت الگوهای ذهنی منفی، تمرینای عملی برای تقویت عزت نفس، راهکارهای مقابله با مقایسه‌های مخرب. اگه واقعا میخوای تغییر کنی کانال رو سابسکرایب کن و ویدیوها رو حتما ببین. توی کامنت هم بنویس چه تجربه هایی داری. اینطوری نه تنها من انگیزه میگیرم بلکه تو هم به جامعه‌ای از آدمایی وصل میشی که مثل تو دنبال رشد شخصی هستند. بریم سراغ ادامه صحبتام. حالا بعد از قدم اول میخوایم بریم سراغ قدم دوم. قدم دوم برای رسیدن به تحول درونی تمرین قدر شناسی. وقتی فکرهای منفی رو تشخیص دادی حالا برو سراغ تمرین قدر شناسی که موتور محرکه احساسی برای ذهنت. اوکی، اینجا قرار نیست کلیشه‌ای حرف بزنیم بلکه میخوایم کاری بکنیم که مغزت رو به طور فیزیکی بازسازی بکنی تا خود به خود به سمت خوبی‌ها بره. چرا قدر شناسی اینقدر اثر قدرتمند داره؟ چون مغز ما مثل الگوریتم یوتیوب عمل میکنه. هر چیزی رو که بهش توجه بکنی بیشتر نشونت میده. وقتی تو مدام روی نداشته ها و کمبودات تمرکز میکنی مغز همونا رو بیشتر بهت نشون میده. اما وقتی تمرکزتو بذاری روی داشته ها دیگه کولاک میکنه. خب تمرین عملی چیه؟ یه دفترچه قدر شناسیه ولی نه مثل اون دفترچه های خسته کننده. نسخه پیشرفته ترش اینطوریه که میگم. شماره 1 سلامتی تو مثل یک گالری هنری ببین. فقط نگو سلامتی، برو توی جزئیات سلامتی. مثلا اینطوری امروز چشمام رو شو که میتونن رنگ آسمون رو بعد بارون ببینن. یا اینطوری بگو دستام رو شکر که میتونن این متن رو تایپ کنن. یا بگو پاهام رو شکر که میتونن من رو به کافی شاپ مورد علاقم برسونن. قلبم رو شکر که 100,000 بار در روز میزنه بدون اینکه اصلا من بهش فکر کنم. اما شماره 2 دوستای خوبتن. دوستای خوبت رو مثل شخصیت‌های اصلی فیلم زندگیت ببین. مثلا هانیه رو شکر که اون روزی که اشک میریختم فقط نشست کنارم و نگفت گریه نکن. جاش گفت من پشتتم. خودتو خالی کن، راحت باش. یا فاطمه رو شکر که همیشه میدونه چه موقع شوخ طبعی کنه تا حالمو خوب بکنه. یا کیانا رو شکر که مثل آینه راست‌ترین حرفا رو بهم میزنه. شماره 3 برای قدردانی چیه؟ استعدادهای خاصته. استعدادهای خاصتو کشف کن. نه اونایی که توی رزومه می‌نویسی ها، نه. استعداد من در پیدا کردن فیلم‌های عالی بر اساس روحیه آدما. یا استعداد من توی درست کردن یه قهوه که واقعا حالمو خوب میکنه. استعداد من تو گوش دادن واقعی، نه فقط منتظر نوبت حرف زدن بودن. استعداد من تو ایجاد فضای امن برای کسایی که نیاز دارن با هم حرف بزنن. خب همین استعداده، اما حتما میپرسید چطور اینا رو به یه عادت همیشگی تبدیل بکنم. روش‌های مدرن برای آدمای امروزی رو برات میگم، خوب گوش کن. تو ضبط موبایلت هر شب قبل خواب با خودت حرف بزن و یادداشت‌هات رو لیست کن. 2 یه اکانت خصوصی برای خودت بساز و هر روز یه استوری از چیزایی که بابتشون شکرگزاری بارگذاری کن. 3 روی آینه با ماژیک وایت بورد بنویس امروز چی رو میخوام ببینم که دیروز ندیدم، چه کاری میخوام بکنم که دیروز نکردم. حالا چرا این تمرین اینقدر تاثیرگذاره؟ چون داری به مغزت یاد میدی که هی ما کلی چیز داریم که ارزشمندن. زندگی فقط درباره یه چیزی که کمه نیست. من آدم خوششانسی هستم. حالا میخوایم بریم سراغ قدم سوم برای تحول درونی. اونم کار روی مهارت‌های ارتباطی. این که یاد بگیری چطوری مرزهای شخصیت رو مشخص بکنی. نه بگی بدون احساس گناه و احساساتت رو واضح بیان بکنی. این دقیقاً همون چیزیه که اسمش رو رابطه احساسی میذاریم. احساسات درونی تو وارد یه فضای رابطه‌ای میشه و طرف مقابل به اون پاسخ میده. اگه احساسات تو بهبود پیدا بکنه،
اون چیزی که به سمت اون فرد مقابل یعنی پارتنرت میره بهتر میشه و اونم بازتاب بهتری بهت نشون میده. تو این حالت هیچ رفتار اضافه‌ای برای جلب توجه اون لازم نیست انجام بدی. یه هفته قول میدم، فقط یه هفته روی این 3 قدمی که گفتم متمرکز شو، ببین آیا خودتو واقعا توی اون رابطه چطوری میبینی؟ آیا واقعا خود واقعیت رو میخوای یا یه لحظه احساس منفی بالا میاد و میگه تو که گذشتن اینطوری بود، تو که الان اینا رو نداری، تو که ظاهرت اینطوریه. این صدای منفی درونی رو باید عوض بکنی. جدی یه هفته روی این موضوع تمرکز کن. مطمئن باش چنان قدرت و روحیه درونی باور نکردنی بالا میاد که خودت هم تعجب میکنی. خب دیگه اگه این ویدیو برات مفید بود حتما ساب کن و لایک کن و برای دوستایی که فکر میکنی بهش نیاز دارن فوروارد کن. سوالاتتو تو کامنت ها بپرس و اگه دوست داری توی ویدیو بعدی راجع به یه موضوع خاص حرف بزنم تو کامنت ها بنویس. و در آخر یادت نره تو فقط یه بار زندگی میکنی، پس شایسته بهترین رابطه‌ای هستی که میتونی تصور بکنی.